تا زمانی که شما شروع نکنی نمیتونی بفهمی این مووی که انجام دادی درست بوده یا غلط. حالا از قضا یه سری بیزینس‌ها زودتر از شما شروع کردن، این حرکت رو زدن. شما میتونی بری بخونی، بفهمی، تحقیق بکنی که این حرکت واسه اون توی اون موقعیت خوب بوده یا نبوده. حالا ما داریم میگیم بیزینس و کسب و کار یه جورایی رقابت کردن. شما از لحظه‌ای که وارد این بازار میشی باید بلد باشی رقابت بکنی، اونم با رقبایی که قبل‌تر از شما اومده، اعتبار و سرمایه و کسب و کارشون گرفته یه جورایی. با این چه جوری میخوای رقابت بکنی؟ تو این قسمت یه کوچولو میخوایم تخصصی‌تر و علمی‌تر راجعش صحبت بکنیم. How do you explain when things don't go as we assume? Or better, how do you explain when others are able to achieve things that seem to defy all of the assumptions? For example, why is Apple so innovative? Year after year after year after year, they're more innovative than all their competition. And yet they're just a computer company. They're just like everyone else. They have the same access to the same talent, the same agencies, the same consultants, the same media. Then why is it that they seem to have something different? شما برای اینکه رقابت بکنی باید مزیت رقابتی داشته باشی، مزیت رقابتی که شما رو از رقبات متمایز بکنه. حالا این تمایزه در اصل چیه؟ شما فرض کن یه آنلاین شاپ داری تیشرت میفروشی، باید متمایز شی دیگه. به خودت میگی اوکی از فردا میرم یه تیشرت درست میکنم، میدوزم، 3 تا آستین داره برای فضایایی که هیچ وقت قرار نیست مشترک باشن. نه، ما تمایز این شکلی در نظر نمیگیریم. تمایزه اون احساسیه که مخاطب هنگام خرید داره. ببینید ما بیشتر خریدامون احساسیه. خب خودتون رو قاضی بکنید، موقعی که دارین یه چیزی رو میخرین با احساساتتون تصمیم میگیرین، بعدن با منطقتون توجیه میکنید خریدتون رو. تو خانم‌ها خیلی شایعه وقتی خرید میکنن مثلا یه چیز گرون میخرن بعد به دوستاشون نشون میدن، بعد دیدی مثلا یه سری بهونه و اینا میارن، اون قسمت منطقشونه که بابا نیاز داشتم، خوبه، خوشگله، فلان اینا. ولی موقعی که اون انتخاب کردن برای خرید کاملا احساسی بوده و حالا همین میتونید بستش بدیم به موارد دیگه. ما چجوری میتونیم روی احساسات مخاطبمون دست بذاریم؟ این دقیقاً همون مزیت رقابتی مهم است که ما اینجا میخوایم بهش برسیم. چیه، چجوریه، از کجا به دست میاد و اینا. یه مثال بخوام براتون بزنم، یه سری برندها دیدین همیشه تو رأس هرم، مثلا اپل، ورساچی، نمیدونم برندهای مطرح، کلا برندایی که به ذهنتون میرسه، کوکاکولا نسبت به پپسی، حالا اینا بیشتر سلیقه‌ایه. ولی خب طبق تحقیقات مثلا اپل که یه جورای الهام بخشه از این بابت که بقیه بیزینس ها رقباش چنانم آیفون، شیائومی، سامسونگ، ناتینگ فون، اینا میخوان یه جورای اداشو در بیارن یا باهاش رقابت بکنن. چه جوری که اپل بالاتر وایساده سره چون زودتر اومده، چون مثلا نبوغ خلاقیت خاص استیو جابز و اینا. نه، ببینید ما به این مزیت رقابتیه بهش میگیم چرایی. اینجاش یکم حالا تخصصیه، سعی می‌کنم ساده بهتون بگم. As it turns out, there's a pattern. As it turns out, all the great and inspiring leaders and organizations in the world, whether it's Apple or Martin Luther King or the Wright brothers, they all think, act, and communicate the exact same way, and it's the complete opposite to everyone else. All I did was codify it. And it's probably the world's simplest idea. I call it the golden circle. Why, how, what? This little idea explains why some organizations and some leaders are able to inspire where others aren't. Let me define the terms really quickly. Every single person, every single organization on the planet knows what they do 100%. Some know how they do it, whether you call it your differentiating value proposition or your proprietary process or your USP. But very, very few people or organizations know why they do what they do. And by why, I don't mean to make a profit. That's a result. It's always a result. By why, I mean what's your purpose? What's your cause? What's your belief? Why does your organization exist? Why do you get out of bed in the morning? And why should anyone care? ببینید سایمون سینک کتابی که بهتون توی مقاله معرفی کردم با چرایی شروع بکنید دقیقاً توضیح میده که چرا اپل این بالاست. حالا سایمون معتقد هر بیزینسی یه دایره طلایی داره که شامل 3 تا قسمته: چرایی، چگونگی، چیستی. اون مزیت رقابتیه که در اصل همون تأثیر گذاشتن روی احساسات مخاطب هدفتونه میشه چراییه. خب خودش این شکلی توضیح میده عقیده و باور شماست نسبت به بیزینستون. پول در آوردن، پولدار شدن، اینا
باور نیست، اینا عقیده نیست، اینا ساید افکت های بیزینستونه. اینا رو بذارید کنار. چرایی همون خودمونیش. من احساس مثلا چه میدونم خوشحالی به تو میدم، کوکاکولا، یا مثلا احساس لاکچه بودن که خود مثلا رولکس میگه من به شما ساعت نمیفهمم، به شما زمان میفروشم، زندگی لاکچری، اینا رو مثلا در بر میگیره. ببینید این احساسات همونیه که اون برند رو متمایز میکنه موقع خرید کردن. نوتلا با فرمن، خب اون نوتلا خارجی خوشمزه تره، اصلا چونم گرون تره، منم میخوام ادایی باشم نوتلا میخرم، احساسم میگه اینو. یکی هم هست آقا من جنس ایرانی دوست دارم، مثلا شکلاتی که تو ایران باشه رو نمیدونم حال میکنم باهاش، رو اینا یا فرمن میخرم، مثلا قیمتش پایینتر با قیمتش حال میکنم. همه اینا امکان پذیره. حالا مثال تخصصی که خود سایمون زده بود، میگفت ببینید اپل داره میگه که، جمله خود اپله، ما میخوایم وضع موجود رو به چالش بکشیم. یه جورایی روی احساس نبوغ و نوآوری داره دست میذاره. یعنی شما زمانی که داری آیفون میخری گوشی نمیخری، داری تکنولوژی میخری، اون احساس نبوغ، آقا من اینو دارم، من آدم نوآوریم، من آدمیم که شرایطو به چالش کشیدم مثلا. این شکلیه. اینه که آیفون رو میاد متمایزش میکنه نسبت به سامسونگ، شیائومی، ناتینگ فون و این برندهایی که حالا هستش. خب اونایی که دنبال این باشن مشتری اپلن، خب اوکی، یکی آقا دنبال نوآوری و نبوغ نیست، اصلا حال نمیکنه با اپل، میره سامسونگ میخره و هیچ مشکلی هم نداره. این چیزی که اپل رو متمایز کرده. Today we celebrate the first glorious anniversary of the Information Purification Directives. We have created, for the first time in all history, a garden of pure ideology, where each worker may bloom, secure from the pests of vain contradictory thoughts. Our unification of thoughts is more powerful a weapon than any fleet or army on earth. We are one people. One will, one resolve, one cause. Our enemies shall talk themselves to death, and we will bury them with their own confusion. We shall prevail. On January 24th, Apple Computer will introduce Macintosh. And you'll see why 1984 won't be like 1984. دایره بعدی چگونگی در اصل روشیه که شما اون چرایه رو باهاش انجام میدی. باز مثال خود اپل رو میزنم. اپل میگه که ما با طراحی محصولات خاصمون و اون سیستم عامل خاصش که از کوچیک تا بزرگ میتونن استفاده بکنن، یوزر فرندلی، حالا یا مثلا زبونم هم گرفت کاربر پسنده، این اون روشی که داره دنیا رو باهاش به چالش میکشه. هر چقدر هم صداقت شما راجع به این چراییه و چگونگی بیشتر باشه، محبوبیتت بیشتر جا میفتی. نگاه کنید اپل الان نسبت به سالهایی که حالا استیو جابز مدیرش بود، خب افت کرده دیگه اون چرایی و چگونگی که بهش باور داشته رو درست انجامش نمیده. انگار یه جورایی دیگه مثلا نه که دروغم بخواد بگه، اونقدر دیگه واسهش مهم نیستش، برای همینه داره میاد پایین. ولی اون زمان اگه زندگی نامه استیو جابز رو بخونید، این دو آیتم نبوغ و خلاقیت یا مثلا نوآوری رو خیلی میبینید. مثلا زمانی که داشت اپل کامپیوتر وان اونو که داشت تولید میکرد، به دوستش میگفت این آینده نسل کامپیوتر هاست. اصلا کلا ذهنش اون سمتی بود. بریم سراغ دایره بعدی که چیستی بود. ببینید چیستی در اصل محصول یا خدمات شما. مثلا چه میدونم یکی خونه تمیز میکنه، خب اون خدماتیه که داره میده. منی که مثلا چه کار تبلیغات انجام میدم، یا اونی که آقا محصول داره میفروشه، همین صفحه شطرنج و مهره‌هاش، این میشه محصول. سایمون میگه که اغلب بیزنس‌ها نمیدونن چرایی چی هستن و ندارنش یه جوری. Well, as a result, the way we think, the way we act, the way we communicate is from the outside in. It's obvious. We go from the clearest thing to the fuzziest thing. But the inspired leaders and the inspired organizations, regardless of their size, regardless of their industry, all think, act, and communicate from the inside out. Let me give you an example. I use Apple because they're easy to understand and everybody gets it. If Apple were like everyone else, a marketing message from them might sound like this. We make great computers. They're beautifully designed, simple to use, and user-friendly. Want to buy one? Meh.
And that's how most of us communicate. That's how most marketing is done, that's how most sales is done, and that's how most of us communicate interpersonally. We say what we do, we say how we're different or how we're better, and we expect some sort of behavior, a purchase, a vote, something like that. Here's our new law firm. We have the best lawyers with the biggest clients. We have, we always perform for our clients, do business with us. Here's our new car. It gets great gas mileage. It has, leather seats. Buy our car. But it's uninspiring. Here's how Apple actually communicates. Everything we do, we believe in challenging the status quo. We believe in thinking differently. The way we challenge the status quo is by making our products beautifully designed, simple to use, and user-friendly. We just happen to make great computers. Want to buy one? شما به عنوان بیزینس تازه وارد نمیخوام الان اکثر وقتتون رو بذارین روی اینکه آقا من بگردم دنبال چرایی. حتی خود سایمون یه کتاب داره چرایی خودتون رو پیدا بکنین. یه کتاب آبی رنگ سفید آبیه. تو اون یه سری روش توضیح داده که چه جوری میتونین این چرایی رو پیدا بکنین. تو یه سری هم کارگاهایی که خوش برگزار کرده و اینا رو انجام داده رو اونجا آورده. به من که کمکی نکرد. من خودم رفتم دنبالش، مثلا سرچ کنم و این کمپین و اونو مثلا بررسی بکنم، خودم مثلا تبلیغات اپل رو نگاه بکنم اینو، تا مثلا تونستم مال خودمون رو بهش برسم. یه مثال دیگه بزنم که یکم با این دایره طلایی بهتر ارتباط بگیرین. مثلا بعد برند خودم بخوام مثال بزنم، ببینید ما میگیم که اون چراییمون اینه در اصل که هر برند و کسب و کاری یه هویتی داره و این هویت منحصر به فرد، درست مثل اثر انگشت هر شخصی که منحصر به فرد خودشه. چگونگیمون میشه این که ما مثل اون جوهر استامپیم. وقتی اثر انگشتتو میزنی هر جایی بزنی اون اثر ثبت میشه. ماها نقش اون جوهره رو داریم. چیسته کار ما خب که مشخصه دیگه، ما مثلا تبلیغات و عکاسی و فیلم برداری و حالا استراتژی تبلیغ به یه سری برندها اینا رو این شکلی انجام میدیم. داشتن این چراییه شاید به خود بگی خیلی چرته، اصلا چقدر تاثیر داره و توی این بازاری که همه دارن میفروشن من الان بگردم دنبال اصول و بخوام خیلی کتابی جلو برم. نه، این شکلی نیستش. ببینید یکی از مزیت‌های این چرایی داشتنه اینه که شما یک سری مخاطب تازه مشخص میشه کیام. اون بیزینسی که دنبال هویت برندشه، دنبال اون هویت میگرده که بهتر نشونش بده یا اصلا چه میدونم به دستش بیاره، خب اون میشه مشتری من. خیلی راحت تر با من ارتباط میگیره. زمانی که مشتری میاد پیش من اگه دنبال هویت برندش باشه، خب من دیگه کیلویی بهش عکس نمیفروشم، که دارم بهش هویت میدم، نه که هویت رو من واسش بسازم اینا. در اصل همون جوهره، من دارم هویت رو یه جورایی هویداش میکنم، معلومش میکنم. اونجا دیگه بحث قیمت و کوالیتی و اینا نیست، بحث اون تاثیرگذاری است. من روی اون این اثره رو گذاشتم که من این کارو میکنم و حالا مثلا در حد خودم انجامش دادم. Totally different, right? You're ready to buy a computer from me. All I did was reverse the order of the information. What it proves to us is that people don't buy what you do, people buy why you do it. People don't buy what you do, they buy why you do it. This explains why every single person in this room is perfectly comfortable buying a computer from Apple. But we're also perfectly comfortable buying an MP3 player from Apple, or a phone from Apple, or a DVR from Apple. But as I said before, Apple's just a computer company. There's nothing that distinguishes them structurally from any of their competitors. Their competitors are all equally qualified to make all of these products. In fact, they tried. A few years ago, Gateway came out with flat screen TVs. They're eminently qualified to make flat screen TVs. They've been making flat screen monitors for years. Nobody bought one. And Dell came out with MP3 players and PDAs. And they make great quality products, and they can make perfectly well-designed products, and nobody bought one. In fact, talking about it now, we can't even imagine buying an MP3 player from Dell. Why would you buy an MP3 player from a computer company? But we do it every day. People don't buy what you do, they buy why you do it. The goal is not to do business with everybody who needs what you have. The goal is to do business with people who believe what you believe. ببینید مزیت بعدیش اینه که شما زمانی که چرایی رو داری، مخاطبت هم پیدا میکنی، روش میتونی اثر بذاری، مشتری وفادار بسازی. مشتری وفاداری که ما همه دنبالشیم دیگه. آقا یکی باشه که همیشه بیاد از ما خرید بکنه. آقا من آنلاین شاپ لباس دارم، یه دفعه به شما فروختم، دفعه بعدی هم بیای سراغم دیگه. مثلا چون جای دیدی بگی نه من مثلا بذار برم ببینم مثلا چه میدونم بوتیک
بابک اینو داره نداره، اگه نه داشت مثلا اونجا یه مدلی میبینی خوشت میاد من میخوای. من یه جوری راحت تر با شما ارتباط میگیرم بعد از اینکه اون مخاطب هدف مشخص میشه از چراییه. خدا رو شکر اینستاگرام ابزار ارتباط گیریه. ما تو اینستاگرام شروع میکنیم به فروختن، پیج زدن. با علی هم صحبت کردیم آقا بیاین خیلی صادقانه دیلی بیاین جلو و لازم نیست همون در بد و ورود دنبال این چرایه بگردین. در حین کار به این چرایه خواهید رسید اگر با ذهنیت با اینکه باید چرایتون رو پیدا بکنید بهش میرسین یه جوری. مثلا برای خودم 3 سال زمان برد تا بفهمم. خب تو این 3 سال قطعا کارم میکردیم، قبل‌ترش هم داشتیم کار میکنیم، ولی خب این ذهنیت چرایه رو نداشتیم. در اصل مثلا مخاطبمون خیلی شانسی میومدن سمتمون و ما کار واسهشون انجام میدیم. بعدا مثلا هی آنالیز کردیم که مثلا واسه فلانی چرا این کار انجام دادیم، در اصل چی کار انجام دادیم و مثلا یه سری نکتهات از کودکی و بچگیامون و اینا مثلا حالا تو اون کتاب سایمون هم هست که چرایتون چجوری پیدا بکنی، تو اونا مثلا به جمع کردیم اینا رو هم دیگه به این رسیدیم که آقا ما برای هر برند، برای هر پروژه یه سبک خاص خودش رو در نظر میگیریم متناسب با اون هویتی که اون برند به جا گذاشته، چه از قبل چه در آینده. و خیلی خود بیزینس هم شاید حتی اینو ندونن، خب ولی ماها مثلا با این چیزایی که میدونیم خودمون رو یه جورایی مثلا بهش نزدیک میکنیم که احتمالاً مثلا چرای این بیزینس اینه و با اون ذهنیت میریم جلوتر. خیلی از بیزینس ها هم بودن که داشتن این چرایه، مثلا اومده به ما گفته این فلسفه برند و اینا رو، ما از اون اینا استخراج کردیم چرایه و توی اون راستا تبلیغات رو درست میکنیم. چرایه به شما ایده تولید محتوا هم امکان داره بده. ببینید مخاطبی که مثلا برای من مهمه اونیه که دنبال هویت بصری. من نمیام بگم کیفیت عکس حالا مثلا این است، نمیدونم 4K فیلم میگیرم اینطوری اصلاح رنگ میکنم. خب ببین مخاطب من دیگه اینا واسش مهم نیست. مخاطب من این شکلیه که من دنبال هویت برندم، این که کیفیت عکس تو خوبه بده نمیدونم اصلا اینا رو که نمیدونه که واسش هم اونقدر مهم نیست. اون برای کیفیت و اعتبار کار من مهمه که کیفیتمو حفظ بکنم. من با اون اصلا توی زبون دیگه و توی دنیای دیگه صحبت میکنم. بر همین وقتی میخوام تولید محتوا بکنم یا مثلا توی یک پرزنتام صحبتی چیزی رو آماده بکنم بیشتر راجع به این هویت صحبت میکنم دیگه، راجع به چه میدونم فلان برند و فلان برند نور رو نمیدونم این شکلی نور پردازی کن، لوکی باشه هایکی باشه، حالا این اصطلاح تخصصی هم بذاریم کنار، نمیرم تخصصیش بکنم، چیزایی رو به مخاطبم میدم که اون میخواد. Here's the best part. None of what I'm telling you is my opinion. It's all grounded in the tenets of biology, not psychology, biology. If you look at a cross-section of the human brain looking from the top down, what you see is the human brain is actually broken into 3 major components that correlate perfectly with the golden circle. Our newest brain, our Homo sapien brain, our neocortex, corresponds with the what level. The neocortex is responsible for all of our rational and analytical thought and language. The middle 2 sections make up our limbic brains, and our limbic brains are responsible for all of our feelings, like trust and loyalty. It's also responsible for all human behavior, all decision-making, and it has no capacity for language. In other words, when we communicate from the outside in, yes, people can understand vast amounts of complicated information like features and benefits and facts and figures. It just doesn't drive behavior. When we communicate from the inside out, we're talking directly to the part of the brain that controls behavior, and then we allow people to rationalize it with the tangible things we say and do. This is where gut decisions come from. You know, sometimes you can give somebody all the facts and your figures and they say, I know what all the facts and details say, but it just doesn't feel right. Why would we use that verb? It doesn't feel right. Because the part of the brain that controls decision-making doesn't control language. And the best we can muster up is, I don't know, it just doesn't feel right. Or sometimes you say you're leading with your heart or you're leading with your soul. Well, I hate to break it to you, those aren't other body parts controlling your behavior. It's all happening here in your limbic brain, the part of the brain that controls decision-making and not language. But if you don't know why you do what you do, and people respond to why you do what you do, then how will you ever get people to vote for you or buy something from you, or more importantly, be loyal and want to be a part of what it is that you do? Again, the goal is not just to sell people who need what you have. The goal is to sell to people who believe what you believe. The goal is not just to hire people who need a job. It's to hire people who believe what you believe. I always say that, you know, there's
Hire people just because they can do a job, they'll work for your money. But if you hire people who believe what you believe, they work for you with blood and sweat and tears. And nowhere else is there a better example of this than with the Wright brothers. Most people don't know about Samuel Pierpont Langley. And back in the early 20th century, the pursuit of powered man flight was like the .com of the day. Everybody was trying it. And Samuel Pierpont Langley had what we assume to be the recipe for success. I mean, even now, you ask people, why did your product or why did your company fail? And people always give you the same permutation of the same three things. Undercapitalized, the wrong people, bad market conditions. It's always the same three things. So let's explore that. در کل شما به عنوان یه بیزینسی که تازه داری وارد این کار میشی، بیا این کارتو شروع بکن، در کنارش با این ذهنیت برس به چرایی کارت. یکی از راه‌های ساده که میتونی بیشتر با این چرایی ارتباط بگیری، برو همین رقبایی که همین الان داری، مثلا چه می‌دونم یا بوتیکیه یه پیجی داره باش حال میکنی، برو نگاه کن ببین بیشتر داره روی چی مانور میده، کدوم احساس تو رو هدف قرار داده. وقتی اون تبلیغش رو میبینی یا مثلا داره معرفی محصول انجام میده، چه حسی ازش میگیری و این شکلی که چرا باید اینو داشته باشی. از چت جی پی تی هم میتونیم بپرسین که اصلا این دایره طلایی چیه و اینکه ارتباطش با بیزینس من چه شکلی. حتی میتونه بهتون جواب بده که چرایی و چگونگی و چیزتون در اصل میتونه چیا باشه، ولی خب خیلی اونقدر رو کمک نمیکنه. باید خیلی در مورد بیزینستون بهش دیتا بدین، اطلاعات بدین، یکم شما رو بشناسه و از مثلا یه خاطره از کودکیتون تعریف بکنید و اینا که بتونه اون ارتباطه رو پیدا بکنه. با چت جی پی تی هم میتونید مشورت داشته باشین راجع به این دایره طلایی. خلاصه بهتون کمک میکنه، یکم ذهنیت میده. حمایت شما از ما باعث بقای این پادکست میشه. هر خواسته‌ای که دارین رو مطرح بکنید، به دوستاتون ما رو معرفی بکنید و ازتون خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودین. من بابکم، اینجا ایگاکست.